درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدید همگی به کانال یوتیوب من. در خدمتتون هستم امروز با پارت پایانی از موتیف بسیار جذاب و زیبای شهرزاد و به همراه حاشیه بسیار زیبا. حالا برای شروع رج ششم حاشیه تکرار میکنیم. گوشه این بافت رو ابتدا با 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند و 2 تا پایه بلند دیگه همونجا روی اون 2 تا پایه، یعنی شد 3 تا پایه بلند بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 بله 11 تا زنجیره میزنم. این پیکوت ها رو رها میکنم، میام روی 3 تا پایه بلندی که توی گوشه دارم، گوشه بافت دارم، هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 زنجیره در فضای 5 زنجیره گوشه با 5 تا پایه بلند یک ذرتی میبافم. 1 2 3 4 و 5. دست میزنیم روی اولین پایه بلندمون و اون رو تبدیل به یک پایه ذرتی میکنم. 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 زنجیره همونجا تو همون فضا با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی دیگه میبافم. 1 2 3 4 و 5. دست میزنیم به اولین پایه بلند و یک پایه ذرتی میبافیم و 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 زنجیره روی 3 تا پایه بلندم، هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 و 3 و 11 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. پای پیکوت ها رو رها میکنم. میام روی این 3 تا پایه‌ای که دارم هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. ببینید این الان دیگه شکل گوشه بافتم اینجا تکمیل شده به این صورت. حالا میام این فضای 12 زنجیره‌ای رو که توی رج قبل داشتم الان اینجا 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 و 4 توی فضای 12 زنجیره‌ای با 5 تا پایه بلند یک ذرتی. 1 2 3 4 و 5 تبدیلش میکنیم به یک پایه ذرتی بس روی اولین پایه. حالا 3 تا زنجیره، 1 2 3 زنجیره همونجا با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی دیگه میبافم. 1 2 3 4 و 5. 5 تا که بافتیم تبدیلش میکنیم به یک پایه ذرتی با یک بست. این رو به هم نزدیکتر کنیم و در ادامه 1 2 3 4 تا زنجیره روی 3 تا پایه بلند رج قبل هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 زنجیره پای پیکوت ها رها میشه. روی 3 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند. عذر میخوام. به این صورت 1 2 و 3. 3 تا پایه بلند اینجا بافتم. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و بافت رو تکرار میکنم. میام توی فضای 12 زنجیره‌ای رج
قبلمون با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی، 1 2 پایه بلند، یک پایه ذرتی، 1 2 3 زنجیره میزنم. یک بار دیگه تکرارش میکنم، همونجا یک پایه ذرتی دیگه میبافم. میزنیم روی اولین پایه بلند و به این صورت یک پایه ذرتی دیگه بافتم و 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 زنجیره میام روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم، 11 تا زنجیره، 3 تا پایه بلند و به همین روش بافت رو تکرارش میکنم. به این صورت این میشه گوشه بافتمون که توی 3 ضلع دیگه هم این بافت رو تکرار میکنم و این قسمت هم که روی پایه هامون به این شکل تکرار کنیم بافتمون رو. بعد از اینکه رج رو به اتمام رسوندیم بست میزنیم به سومین زنجیره شروع رجمون. برای شروع رج هفتم حاشیه 1 2 3 زنجیره میزنم. روی 2 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه بلند، 1 و 2 که روی هم میشه 3 تا پایه بلند. 4 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 زنجیره. حالا این 11 تا زنجیره ای رو که داشتیم 4 تا زنجیره میشماریم میریم جلو، 1 2 3 4 تا زنجیره رها. از روی زنجیره پنجم شروع به بافت میکنیم. روی زنجیره پنجم 2 تا پایه بلند یک جا میبافم. زنجیره بعدی که ششم باشه 2 تا پایه بلند، 1 و 2 و زنجیره هفتم هم 2 تا پایه بلند یک جا می بافم، 1 و 2. یعنی من این قسمت 6 تا پایه بلند بافتم و در ادامه 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. این 4 تا زنجیره رو که میمونه رها میکنم، پایه ها رها میشه، میام در فضای زنجیره‌ای گوشه بافت رو ادامه میدم. یک پایه ذرتی با 5 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5. بست میزنیم روی اولین پایه بلند و تبدیل میکنیم به یک پایه ذرتی، 1 2 3 زنجیره میزنم، 8 تا پایه بلند دیگه و یک پایه ذرتی، 1 2 3 4 و 5. بست میزنم روی اولین پایه بلند از این 5 تا 3 زنجیره، 1 2 3 زنجیره همونجا تکرارش میکنم، یک پایه ذرتی دیگه، 1 و به این صورت پس توی گوشه من 3 تا پایه ذرتی بافتم که بینشون 3 تا زنجیره فاصله بود. بعد از ذرتی سوم 1 2 3 4 زنجیره میزنم. این پایه ها رو اینجا رها میکنم، میام روی این 11 تا زنجیره ای که داشتیم 4 تا زنجیره هم اینجا رها میکنم، 1 2 3 4 5 درون زنجیره پنجم 2 تا پایه بلند میبافم، 1 2 زنجیره ششم، 1 2 و زنجیره هفتم هم 2 تا پایه بلند یک جا می بافم و این قسمت 6 تا پایه بلند رو به این صورت من می بافم و 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 زنجیره. حالا میام این قسمت روی پایه بلند تا هر کدوم یک پایه بلند، یعنی 3 تا پایه بلند می بافم، 1 2 و 3 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و میام درون فضای زنجیره‌ای بین 2 تا ذرتی ها بافت رو تکرار میکنم. 2 تا پایه ذرتی همینجا میبافم به فاصله 3 زنجیره بلند. بست میزنم روی اولین پایه و تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی، 1
2 3 4 زنجیره میزنم. بافت دیگه تکرار هست. روی 3 تا پایه بلند بعدی هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. دوباره رسیدم به 11 تا زنجیره‌ای که داشتم. درست مثل همین قسمت اینجا بافت زدیم، اینجا هم همون رو تکرار میکنم. 1 2 3 4 زنجیره رها، 5 روی زنجیره پنجم، 1 2 زنجیره ششم، 3 4 و زنجیره هفتم، 5 و 6 تا پایه بلند به این صورت میبافم. تکرار میکنم. 1 2 3 4 زنجیره روی 3 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند، 1 2 و 3. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و میام درون فضای بین این دوتا ذرتی بافت رو تکرار میکنم. با 5 تا پایه بلند، یک ذرتی 3 زنجیره، یک ذرتی دیگه همینجا. به این صورت دو تا ذرتی همینجا بافتم به فاصله 3 زنجیره. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. میام روی این قسمت 3 تا پایه بلند میبافم و بافت رو به همین صورت دور تا دور ادامه میدیم. پس توی 3 تا گوشه دیگه بافتم دقیقاً بافتی رو که اینجا رفتیم تکرار میکنیم و به این صورت بافت رو روی ضلع هامون ادامه میدیم و کامل میکنیم. خب بعد از اینکه رج هفتم رو به اتمام رسوندیم، 4 تا زنجیره رو زدیم، میم بست میزنیم روی سومین زنجیره. از اون 3 تا زنجیره شروع رجمون. برای شروع رج هشتم حاشیه اینجا بعد با بست کارمون رو برسونیم روی اولین پایه بلند از این 6 تایی. پس شروع به زدن بست میکنم. روی پایه ها هر کدوم یک پایه بست میزنم. درون زنجیره ها، یعنی تو خود زنجیره نه تو فضاش، هر کدوم یک پایه بست. 4 تا زنجیره داشتیم دیگه، 4 تا پایه بست هم اینجا میزنم تا برسم روی اولین پایه بلندم هم یک پایه بست میزنم. حالا بافت رو شروع میکنم. اینجا میخوام پایه دوبل ببافم. 1 2 3 4 زنجیره به عنوان یک پایه دوبل، یک زنجیره برای فاصله. 2 بار نخسر قلاب روی پایه بلند دوم، یک پایه دوبل، یک زنجیره. تکرار میکنم. روی پایه سوم یک پایه دوبل، پس میشه 3 تا پایه دوبل به فاصله یک زنجیره. دوبل سوم رو که بافتم، حالا 9 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. روی 3 تا پایه بعد هم تکرار میکنم، یعنی یک پایه دوبل، یک زنجیره، پایه پنجمش یک پایه دوبل، یک زنجیره و پایه ششم یک پایه دوبل میبافم. دوبل سوم رو که بله دیگه سوم از این دسته رو که بافتم، دوباره میام 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 زنجیره میزنم. میام این فضای زنجیره رها میشه. تو فضای 3 زنجیره بین اولین و دومین پایه ذرتی میام یک پایه ذرتی میبافم با 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5. بست میزنم به اولین پایه بلندم و یک پایه ذرتی اینجا میبافم. 1 2 3 زنجیره برای فاصله توی همون فضا تکرارش میکنم. 1 با 5 تا پایه. حالا میخوام بیام توی فضای بین دو تا ذرتی بعدی که پایه ذرتی ببافم. اینجا میام 1 2 3 4 5 6
7 8 تا زنجیره میزنم و میام توی فضای بین دوتا ذرتی بعدی بافت رو تکرارش میکنم با 5 تا پایه بلند 3 4 و 5 بست میزنم روی اولین پایه بلند یک ذرتی 1 2 3 زنجیره یک پایه ذرتی دیگه همینجا میبافم. ببینید به این صورت شد 2 تا پایه ذرتی بافتم 8 تا زنجیره زدم اومدم توی فضای بعدی 2 تا پایه ذرتی که بینشون 3 تا زنجیره فاصله بود و 4 تا زنجیره 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم میخوام بیام روی این پایه بلند هامون بافتی رو که اینجا رفتیم دوباره این قسمت تکرارش میکنیم. روی اولین پایه بلندم شروع به بافت میکنم و یک پایه دوبل یک زنجیره پایه بعدی به همین صورت یک پایه دوبل یک زنجیره و پایه سوم یک پایه دوبل همینجا میبافم. بعد از پایه دوبل سوم 9 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا زنجیره میزنم بافت رو تکرارش میکنم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه دوبل میبافم یک زنجیره فاصله میدم. بعدی هم به همین صورت یک دوبل یک زنجیره پایه دوبل سوم رو از این قسمت که بافتم 4 تا زنجیره میزنم 1 2 3 4 و دیگه بافت رو تکرار. دیگه روی این 3 تا پایه بلند ها ما پایه‌ای نمیبافیم. بافتمون در فضای زنجیره‌ای بین پایه ذرتی ها هست که 2 تا ذرتی میبافیم به فاصله 3 زنجیره. ذرتی اول رو میبافم 4 و 5 تا پایه بلند یک ذرتی 1 2 3 زنجیره همینجا یک ذرتی دیگه. به این صورت ذرتی دوم رو که بافتم 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و میام روی 6 تای بعدی بافت رو تکرار میکنم. روی 3 تا پایه اول هر کدوم یک پایه دوبل یک زنجیره. ببینید درست بافتی رو که اینجا رفتم میام این قسمت دوباره تکرارش میکنم. پایه بعدی یک پایه دوبل یک زنجیره پایه سوم یک پایه دوبل. بعد از دوبل سومم حالا میام 9 تا زنجیره میزنم 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 زنجیره بافت رو ادامه میدم. از روی پایه بلند بعدی یک پایه دوبل یک زنجیره پایه بعد یک پایه دوبل یک زنجیره و پایه آخر از این دسته یک پایه دوبل سوم رو که بافتم حالا 1 2 3 4 زنجیره میزنم میام بین پایه ذرتی ها بافت پایه ذرتی ها رو به همین روش تکرار میکنم. پس این بافت به این صورت هست. فقط دقت داشته باشید توی گوشه های بافت به این صورت میریم حتما این قسمت 8 تا زنجیره باید داشته باشه اشتباه نکنید. توی 3 گوشه دیگه هم مثل همین گوشه بافت رو تکرار میکنیم. خب به این صورت من رج رو به اتمام رسوندم. این میشه شکل بافتمون هستش و این هم که گوشه بافتمون هست. در آخر رج 4 تا زنجیره آخرم رو که زدم میام بست میزنم روی اولین پایه دوبل که 4 تا زنجیره بافتیم 1 2 3 4 روی زنجیره چهارم یک بست زدم. برای شروع رج نهم حاشیه روی هر کدوم از این پایه ها و البته زنجیره ها هم یک پایه بست میزنیم و میتونید قلاب ظریفتر هم بردارید. میام روی اولین زنجیره‌ای که اینجا داشتم یک پایه بستم رو خود زنجیره میزنم. حالا 1 2 3
4 تا زنجیره میزنم دوباره به عنوان یک پایه دوبل، 1 2 زنجیره برای فاصله که رو هم شد 6 تا زنجیره، یعنی حکم یک دوبل 2 زنجیره فاصله. روی زنجیره بعدی یک پایه دوبل میبافم، 1 2 زنجیره و تکرار میکنم. 9 تا زنجیره داشتیم دیگه. روی این 9 تا زنجیره هر کدوم یک پایه دوبل میبافیم و 2 تا زنجیره هم بینشون برای فاصله میزنیم. به این صورت 1 2 3 4 5 و 6 2 زنجیره، پایه بعدی 7 2 زنجیره، پایه بعد دوبل هشتم 1 2 زنجیره و زنجیره آخر میشه دوبل نهم. همونطور که گفتم میتونید قلاب ظریف‌تر هم استفاده کنید اگه خواستید. ببینید به این صورت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا با دوبل بافتم به فاصله یک زنجیره. بعد از دوبل نهم 1 2 زنجیره هم میزنم. این پایه ها رها میشه. در فضای 4 زنجیره قبل از پایه ذرتی ها یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم و میام توی فاصله بین 2 تا ذرتی اول اینجا تو فضای 3 زنجیره ایش یک پایه ذرتی میبافم، 1 با 5 تا پایه بلند میبافتم، 1 2 3 زنجیره همونجا یک پایه ذرتی و در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنم. حالا میام توی فضای 8 زنجیره ای که اینجا دارم تکرار میکنم، یک پایه ذرتی میبافم با 5 تا پایه بلند، 1 2 3 4 و 5 بست میزنم روی اولین پایه بلندم، یک ذرتی، 1 2 3 زنجیره. حالا تو این فضا 2 بار دیگه تکرار میکنم، یعنی 2 تا ذرتی دیگه میبافم که بینشون 3 تا زنجیره فاصله باشه. خب ببینید به این صورت توی فضای 8 زنجیره 3 تا پایه ذرتی بافتم به فاصله 3 زنجیره و در ادامه بعد از اینکه این ذرتی ها رو بافتم 1 2 3 زنجیره هم میزنم و میام توی فضای بین 2 تا ذرتی آخرم هم تکرار میکنم، یک پایه ذرتی، 3 زنجیره، یک پایه ذرتی با 5 تا پایه بلند به این صورت، 1 2 3 زنجیره میزنم دوباره توی همون فضا، میام با 5 تا پایه بلند یک ذرتی. خب به این صورت ببینید پس تو فضای اول ذرتی 2 تا ذرتی، 3 تا زنجیره بینش فاصله، بعد 3 تا زنجیره توی فضای 8 زنجیره 3 تا پایه ذرتی به فاصله 3 زنجیره، 3 زنجیره برای فاصله بین 2 تا ذرتی آخرم هم 2 تا پایه ذرتی بافتم به فاصله 3 زنجیره و اینجا حالا میام 5 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام توی فضای 4 زنجیره‌ای درست بعد از این پایه ذرتی ها یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره میزنم، این پایه ها رو رها میکنم و میام روی 9 تا زنجیره‌ای که داشتم درست بافت پایه دوبل ها رو که اینجا رفتم هم میام این قسمت تکرار میکنم، از روی اولین زنجیره شروع به بافت میکنم و یک پایه دوبل، 2 زنجیره فاصله، 9 تا زنجیره داشتیم، 9 تا پایه دوبل میبافیم به فاصله 2 زنجیره، این 2 زنجیره سوم، دوبل سوم، 2 زنجیره برای فاصله. اینجا رو کامل میکنم،
9 تا کلا 9 تا پای دوبل میبافم که بینشون 2 تا زنجیر فاصله هست. خب ببینید به این صورت من 9 تا پای دوبل رو بافتم، هر کدوم بینشون 2 تا زنجیر فاصله دادم. بعد از دوبل نهم میام 2 تا زنجیره میزنم، این پایه ها رها میشه. در فضای زنجیره ایم یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم، میام در فضای بین 2 تا پایه ذرتی تکرار میکنم. با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم، 3 4 و 5. یک پایه بست، یک ذرتی، 1 2 3 زنجیره، یک پایه ذرتی دیگه هم همینجا. به این صورت 2 تا ذرتی بافتم، بینشون 3 تا زنجیره فاصله زدم و 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5. پس قبل از این ذرتی ها، این 2 تا ذرتی هایی که اینجا داریم، هم قبلش هم بعدش 5 تا زنجیره میزنیم. توی فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره میزنم. در ادامه میام دوباره در فضای 9 زنجیره‌ای بافت پای دوبل هام رو تکرار میکنم. روی هر کدوم از زنجیره ها یک پایه دوبل میبافم. به این صورت 1 2 زنجیره میزنم و اون رو 9 بار تکرارش میکنم. 1 2 زنجیره برای فاصله. به همین صورت اون رو میبافم. 9 تا رو که بافتم 2 تا زنجیره میزنم، پایه ها رها میشه. در فضای زنجیره قبل از ذرتی ها یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره و درون فضای 3 زنجیره بین ذرتی ها یک پایه ذرتی، 3 زنجیره، یک پایه ذرتی و بافت به همین روش دوستان دیگه تکرار میشه. ببینید با دقت که اشکالی براتون پیش نیاد. توی 3 تا گوشه دیگه هم درست طبق چیزی که اینجا گفته شد و بافته شد 3 تا گوشه دیگه رو هم به همین صورت بافت میزنیم. این رج رو هم کامل کنیم. خب در آخر رج کوتاه آخر رو که بافتم 2 تا زنجیره میزنم و میام بست میزنم، 1 2 3 4 به 4مین زنجیره شروع رجمون. به این صورت حالا میخوایم رج دهم رو بریم که رج پایانی حاشیه و رج پایانی بافتمون در واقع هست. همینجا دوباره میخوام پایه دوبل ببافم. پس 1 2 3 4 زنجیره میبافم به عنوان یک پایه دوبل و دستم رو میذارم همینجا که 4مین زنجیره بود. 3 تا زنجیره دیگه هم میبافم، 1 2 3 زنجیره و میام درون زنجیره اول از اون 3 تا زنجیره که الان زدم 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2. دوستان ما میخوایم توی این رج یک سری منگوله درست کنیم که حالت آویز داشته باشه. 2 بار نخ سر قلاب، روی دوبل بعدی یک پایه دوبل میبافم، 1 2 3 زنجیره. این 2 تا نخ پایین پای دوبل که الان بافتم رو به این صورت میگیرم و 2 تا پایه بلند هم اینجا میبافم، 1 و 2. این الگو رو باید 5 بار تکرارش کنم. 2 بار نخ سر قلاب، روی پای دوبل بعدی یک پایه دوبل، 1 2 3 زنجیره، 2 تا نخ پایین بافت رو میگیرم و همونجا 2 تا پایه بلند میبافم و پایه بعد یک پایه دوبل، 1 2 3 زنجیره، 2 تا نخ پایینش رو میگیرم و 2 تا پایه بلند اونجا میبافم. خب 1 2 3 4 تا بافتم، یه پایه پنجم رو هم میبافم به همین صورت، 1 2 3 زنجیره، 2 تا نخش رو میگیرم، یک پایه بلند
و بلند دوم همونجا کنارش میبافم. 1 2 3 4 5. حالا این پایه پنجم میشه پایه از این 9 تا پایه وسط بافت قرار میگیره. خب پس یه بافت ویژه اینجا داره. 1 2 3 فقط همین پایه. 3 تا زنجیره زدم. 2 تا نخ ابتدای بافت که پایه بلند هامو الان روش زدم میگیرم یک پایه بست میزنم. دوباره 1 2 3 زنجیره میزنم. همونجا 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2. یه همچین شکلی بهمون میده. خب و دوباره تکرار میکنم. روی 4 تا پایه بعد میام از روی دوبل بعدی رو هر پایه یک پایه دوبل 1 2 3 زنجیره 2 تا نخش رو میگیرم و 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2. پایه بعد به همین صورت ابتدا یک پایه دوبل 1 2 میخوام 3 زنجیره 2 تا نخش رو میگیرم و 2 تا پایه بلند همونجا. پایه بعد تکرارش میکنم. یک پایه دوبل 1 2 3 زنجیره 2 تا نخ رو میگیریم 2 تا پایه بلند یک جا میبافیم به این صورت. و پایه دوبل آخر که رسیدم فقط روش یک پایه دوبل میبافم دیگه. بافت زنجیره و پایه بلندا رو نمیرم. 1 2 3 4 تا شد اینجا. یک دالبری اختصاصی اینجا داریم البته مثل منگوله است. دوباره 1 2 3 4 تا اینجا. دوبل آخر رو که بافتم 2 تا زنجیره میزنم. حالا میام این قسمت روی پایه ذرتی میام تو فضای 3 زنجیره‌ای بین 2 تا ذرتی اولم ابتدا یک پایه ذرتی میبافم با همون 5 تا پایه بلندی که میبافتیم. 1 2 3 4 و 5. بست میزنیم و تبدیلش میکنیم به یک پایه ذرتی. خب اینجا رو دقت داشته باشید دوستان. 1 2 زنجیره میزنم. دستم رو میذارم روی زنجیره دوم. حالا 3 تا زنجیره 1 2 3. روی زنجیره اول از اون 3 تا زنجیره میام 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2. 1 2 3 زنجیره همونجا یک پایه بست میزنم. 1 2 زنجیره دوباره میام توی همون فضا که یک پایه ذرتی ابتدا بافتم با 4 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم. 1 2 3 4 و 5. بست میزنم به اولین پایه بلند تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی به این صورت. و دوباره روی همین ذرتی تکرار میکنم 2 تا زنجیره ابتدا 1 2 3 زنجیره بعدن که رو هم میشه 5 تا زنجیره. روی زنجیره سومش میام از بالا فرقی نمیکنه از پایینم همونه و 2 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم همونجا یک پایه بست میزنم. 1 2 زنجیره. خب این از این قسمت بافتمون. حالا دوستان اینجا رو ببینید. من تو فضای 2 زنجیره‌ای که توش ذرتی نبوده توی فاصله است بافت نمیزنم. این فضا رها میشه. میام توی فضای زنجیره‌ای 2 تا ذرتی بعدی. الان این وسطیم دیگه که 3 تا ذرتی بافتیم. ابتدا تو فضای زنجیره‌ای اولش پس این فضا رها میشه. توی فضای بعدی ابتدا میام یک پایه ذرتی اینجا میبافم. به این صورت یک پایه ذرتی که بافتم 1 2 زنجیره میزنم. این بافت دالبر رو تکرار میکنم. 1 2 3 زنجیره دیگه و روی زنجیره اول از اون 3 تا میام 2 تا پایه بلند یک جا میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم و همونجا یک پایه بست میزنم.
به این صورت. خب 1 2 زنجیره یک بار دیگه تکرار میکنم توی همون فضا دوباره با 5 تا پایه بلند یک ذرتی 1 2 3 4 و 5 بست به اولین پایه بلند یک پایه ذرتی 1 2 زنجیره 1 2 3 تا زنجیره دیگه در زنجیره سوم یا زنجیره اول از ستایی ها 2 تا پایه بلند میبافم 1 2 3 زنجیره میزنم همونجا یک پایه بست میزنم و میام توی فضای حالا 3 زنجیره بعدی که بین 2 تا ذرتی ها تکرار میکنم با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی 1 2 3 4 و 5 بست به اولین پایه بلند یک پایه ذرتی 2 زنجیره 1 2 3 زنجیره دیگه هم میزنم روی زنجیره اول از اون 3 تا 2 تا پایه بلند یک جا دیگه فکر کنم حسابی جا افتاده باشه با چند بار تکرار 1 2 3 زنجیره همونجا یک پایه بست 1 2 زنجیره حالا توی همون فضا که بین 2 تا ذرتی ها بود یک پایه ذرتی دیگه هم کنارش میبافم با 5 تا پایه بلند. خب ببینید به این صورت من یک پایه ذرتی دیگه هم اینجا بافتم شد 2 تا ذرتی 1 2 زنجیره 1 2 3 یعنی 5 تا زنجیره میزنم میام روی زنجیره اول از اون 3 تا زنجیره دومی که بافتم 2 تا پایه بلند یک جا می بافم 1 و 2 1 2 3 زنجیره همون فضا یک پایه بست 1 2 زنجیره برای فاصله حالا این فضای 3 زنجیره که فاصله بود رها میشه میام توی فضای بین 2 تا پایه ذرتی دوباره این بافت رو باید تکرار کنم 5 تا پایه بلند یک ذرتی به همین صورت ببینید این منگوله هایی رو که بافتم میام اینجا تکرارش میکنم. خب دوستان اینجا رو ببینید من 2 تا پایه ذرتی تو فضای آخر بافتم یک منگوله هم این بالاش زدم. حالا ببینید جمعاً چند تا منگوله داریم 1 2 3 4 5 6 7 تا منگوله داریم توی پایه های زیرش 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پایه ذرتی بافتیم. این رو گفتم که بدونید اشتباه نرفته باشید بافت رو. خب در ادامه بافتمون این ذرتی آخر رو که بافتم 1 2 زنجیره میزنم این پایه ها رها میشه دوباره دقیقاً بافتی رو که اینجا این بافت دالبرهامون رو که روی پایه دوبل ها انجام دادیم میایم این قسمت هم اون رو انجام میدیم به این صورت که روی اولین پایه دوبلم یک پایه دوبل میبافم 1 2 3 زنجیره 2 تا نخ پایینش رو میگیرم و 2 تا پایه بلند همونجا میبافم 1 و 2 میام پایه دوبل بعدی تکرار میکنم یک پایه دوبل 1 2 3 زنجیره 2 تا نخ پایینش رو میگیرم 2 تا پایه بلند همونجا میبافم. خب 5 تا پایه این بافت رو تکرار میکنیم 2 تا بافتم 3 4 5 تا این 5 تا این ستای دیگر رو هم به همین صورت میبافم. خب دوستان ببینید به این صورت 1 2 3 4 5 تا پایه دوبل و 5 تا دالبری اینجا بافتم من. بعد از پنجمی 1 2 3 زنجیره میزنم توی همون فضا که 2 تا پایه بلندم رو بافتم یک پایه بست میزنم و 1 2 3 زنجیره دوباره تکرار میکنم همونجا 2 تا پایه بلند میبافم 1 و 2 به این صورت یک گل سپر به همون اینجا میده و دوباره تکرارش میکنم میام روی پایه دوبل بعدی یک پایه دوبل میبافم همون بافت رو تکرار میکنم 1 2 3 زنجیره و 2 تا پایه بلند 2 نخ پایینش رو میگیرم 2 تا پایه بلند اونجا میبافم و تکرارش میکنم پایه بعدی به همین صورت
روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه دوبل و 2 بار بافت دالبری رو تکرارش میکنم. خب به این صورت بافت رو کامل کردم و روی پایه دوبل آخر فقط یک پایه دوبل میبافم دیگه. بافت دالبری رو روی دوبل آخر نمیرم. 2 تا زنجیره میزنم، میرسم به فضای این فضاها که رها میشه، میرسم به پایه ذرتی ها. میام توی فضای پایه ذرتی، درست همین بافتی رو که الان اینجا رفتیم توی فضاها میبافتیم یک بار اینجا تکرارش میکنیم. به این صورت که در فضای 3 زنجیره بین 2 تا ذرتی ابتدا یک پایه ذرتی با 5 تا پایه بلند میبافیم. 3 4 و 2 3 4 بله و 5 تبدیلش میکنیم با یک بست به پایه ذرتی. ابتدا 1 2 زنجیره، دستمون رو زنجیره دوم، 1 2 3 زنجیره، روی اولین زنجیره از این 3 تا زنجیره 2 تا پایه بلند میبافیم. 1 و 2 1 2 3 زنجیره میزنیم، همونجا یک پایه بست. 1 2 زنجیره توی همون فضا کنار ذرتی اولم، حالا با 5 تا پایه بلند تکرار میکنم، یک پایه ذرتی. 1 2 3 4 و 5 بست میزنیم، یک پایه ذرتی میبافیم. ببینید توی فضای ذرتی پس یک منگوله به این شکل بافته میشه. خب ذرتی دوم رو که بافتم 2 تا زنجیره میزنم، تکرارش میکنم، میام روی قسمت پایه دوبل هام بافت دالبری رو اینجا باید تکرار کنم. ابتدا با یک پایه دوبل میبافم، 3 تا زنجیره میزنم، 2 تا توی 2 تا نخش رو میگیرم، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم و به همین صورت بافت رو دور تا دور کارم باید تکرار کنم. یه خورده زیادی بلند شده. خب ببینید این گوشه بافتمون هست. پس توی 3 ضلع دیگه اگه متوجه نشدید فیلم رو دوباره به عقب برگردونید، چند بار نگاه کنید و از روش ببافید، چون اگه بخوام دوباره ویدیو بگیرم دیگه ویدیو خیلی طولانی میشه. به همین صورت پس 3 تا گوشه دیگر رو هم مثل همین گوشه کار میکنیم و روی پایه ها به این صورت، روی پایه های ذرتی به این شکل یک پایه به این صورت یک پایه دالبری میزنیم، اسمش یادم رفت، و دوباره میام روی پای دوبل هایی که اینجا داشتم، درست بافتی رو که این قسمت روی دوبل ها رفتم بافت میزنم. دقت داشته باشید که پای پنجمش به این صورت بافته میشه، دالبریش یک کوچولو متفاوت تر بافته میشه و به همین شکل دیگه روی ذرتی ها هم درست مثل همین 2 تا ذرتی بافته میشه، وسطش یک پایه دالبری میزنم و بافت رو به همین صورت به اتمام میرسونم. بافت بسیار زیبایی، البته یه مقدار پرچالشی بود. مرسی که تا این لحظه با من بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه روز دیگه و یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.